با چند قلم مواد در دسترس یه لوز نارگیل فوق‌العاده خوشمزه میتونی درست کنی که کنار یه استکان چای خیلی میچسبه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این لوز نارگیل رو آماده کنیم. 80 گرم شکر رو با 90 گرم آب داخل ظرف میریزیم، روی حرارت ملایم قرار میدیم تا آب به جوش بیاد و شکر حل بشه. وقتی شروع به جوشیدن کرد و حباب‌های درشت میزد، باید یک قاشق چایخوری آب لیموی تازه بهش اضافه کنیم. بعد از اضافه کردن آب لیمو اجازه بدید تا شهدتون یه مقدار به قوام بیاد. من یه مقدار از شربت رو با قاشق برداشتم و همونطور که میبینید قطره‌های آخر غلیظ از قاشق جدا میشه. در ادامه سفیده تخم مرغی رو که داریم داخل ظرف میریزیم و با دور تند همزن شروع میکنیم به هم زدن تا یه مقدار از اون حالت لختگی خارج بشه، کف کنه و یه مقدار سبک بشه. فقط نیازی به فرم دادن سفیده نداریم. من از 2/3 یک سفیده استفاده کردم. بعد از اینکه سفیدمون یه مقدار فرم گرفت، شهدی که هنوز کاملا گرم هست رو کم کم به سفیده اضافه میکنیم و همچنان هم میزنیم. به هیچ عنوان موقع اضافه کردن شربتتون همزن رو خاموش نکنید، باید همچنان در حال هم زدن باشید. بعد از اینکه موادتون یه حالت آیسینگی پیدا کرد و سفید و غلیظ شد، دیگه هم زدن کافیه و نوک قاشق چایخوری وانیل بهش اضافه میکنیم و در حد مخلوط شدن هم میزنیم. غلظت مواد رو ببینید، باید کاملا به این صورت باشه. حالا 200 گرم پودر نارگیل پرچرب رو به همراه 40 گرم پودر قند کم کم به مواد اضافه میکنیم، زیر و رو میکنیم تا کاملا با همدیگه مخلوط بشن. ببینید پودر نارگیل باید حتما ریز باشه، از پودر نارگیل درشت استفاده نکنید. اگر پودر نارگیلتون درشت بود میتونید 1-2 پالس داخل آسیاب خوردش کنید و بهتره که کم کم پودر قند و پودر نارگیل رو به این مواد اضافه کنید و هم بزنید. دقت کنید که موقع آسیاب کردن پودر نارگیلتون هم به روغن نیفته. فقط در حد 1-2 پالس اگر بزنید کافیه و آسیاب نباید یک سر روشن باشه، وگرنه اون گرماش باعث به روغن افتادن پودر نارگیل میشه و کار شما رو خراب میکنه. مواد رو کامل مخلوط میکنیم، زیر و رو میکنیم تا یک دست با هم دیگه ترکیب بشن. بعد از اون ظرفی رو که میخوایم داخلش این لوزای نارگیل رو قرار بدیم رو با نایلون میپوشونیم. مواد رو میریزیم داخل ظرف و با پشت قاشق خیلی خوب به صورت یک دست صاف پهنشون میکنیم. این لوز نارگیل رو بعد از اینکه کامل صاف کردید، روی اون رو با پودر پسته و پودر گل سرخ میتونید تزیین کنید و بذارید داخل یخچال به مدت 1 ساعت بمونه تا خودش رو کامل بگیره و بعد هم به صورت لوزی برش بدید یا به صورت مربع که این برش ها دیگه به سلیقه و دلخواه شما هست. این هم از لوز نارگیل های فوق العاده خوشمزه ما که کنار یه استکان چای خیلی میچسبه. دوستان بعد از اینکه لوز نارگیلتون آماده شد، حتما اون رو داخل یه ظرف دربسته نگهداری کنید تا مدت بیشتری بمونه و ماندگاری بیشتری داشته باشه. پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. مطمئنم که خوشتون میاد. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.